سرنوشت بعد از سکته قلبی. سلام دوستای عزیز، امروز می خواهیم درباره یک موضوع بسیار مهم و حیاتی صحبت کنیم. وقتی کسی سکته قلبی می کند، بعد از آن چه اتفاقاتی ممکن است برایش بیفتد؟ شاید این پرسش برای خیلی ها پیش بیاید که آینده زندگی بعد از سکته قلبی چگونه خواهد بود؟ آیا می شود دوباره زندگی عادی داشت یا خطرات هنوز باقی است؟ چرا موضوع آگاهی بعد از سکته قلبی مهم است؟ چون بعد از سکته قلبی خطر حملات دوباره قلبی و حتی مرگ بیشتر است. مثلا خطرات چون سکته قلبی دوباره، عدم کفایه قلبی، بی‌نظمی ضربان قلب، دردهای قلبی و سکته مغزی ممکن اتفاق بیفتد. دانستن این که بعد از حمله قلبی چه خطراتی وجود دارد و چه کارهای برای کاهش این خطرات میتوان انجام داد، هم به بیمار و هم به خانواده‌اش کمک میکند تا با آرامش و آگاهی زندگی را ادامه دهند. خبر خوب این است که در 30 سال اخیر آمار مرگ و میر در ماه اول بعد از سکته قلبی کم شده. دلیلش هم پیشرفت در روش‌های تداوی، مخصوصاً باز کردن شریان‌های مسدود شده قلب، مثلا توسط استنت، و استفاده از دواهای مثل بیتا بلوکرها، آسپرین‌ها و استاتین‌ها است. اگر تمام مریضان سکته قلبی را حساب کنیم، مرگ و میر در 30 روز اول حدود 2 تا 3% است. اگر نوع خطرناک حمله قلبی یعنی استیلویشن امای باشد، این فیصدی بین 2.5 تا 10% میرسد. اگر حمله قلبی از نوع نن استیلویشن امای باشد، مرگ و میر معمولا حدود 2 تا 4% است. برای معلومات بیشتر در مورد استیلویشن امای و نن استیلویشن امای به ویدیوی قبلی که لینک آن را در دسکریپشن گذاشتم مراجعه کنید. درمان سریع خیلی تعیین کننده است. مثلا اگر باز کردن شریان قلب در 2 ساعت اول انجام شود، مرگ و میر حتی به 3% کاهش می‌یابد. ولی اگر مریض دیرتر به شفاخانه برسد، این فیصدی بالا می‌رود. کدام عوامل بر عواقب حمله قلبی تاثیرگذار است؟ 1. سن بالا، 2. دیر رسیدن به شفاخانه و 3. شاک قلبی یا کاردیوجنیک شاک در جریان بستر بودن مریض. علاوه بر مرگ و میر، مشکلات دیگری هم در ماه اول ممکن است پیش بیاید. مثلا عدم کفایه قلبی یا شاک قلبی حدود 10%، سکته مغزی یا استروک حدود 1%، سکته قلبی دوباره یا ریکارنت امای حدود 2%، خونریزی شدید به خصوص در کسانی که دواهای ضد لخته میگیرند. همچنین حدود 20% مریضان در ماه اول دوباره بستری میشوند، به خصوص کسانی که مرض شکر، کمخونی یا امراض ریوی دارند. اما خبر خوب دیگر این است که مرگ و میر درازمدت هم نسبت به گذشته کمتر شده است. مثلا قبل از سال 1980 میلادی 5 سال بعد از سکته قلبی حدود 28% مریضان فوت میکردند، ولی حالا این فیصدی به حدود 20% یا کمتر رسیده است. خطرات درازمدت حمله قلبی شامل مرگ ناگهانی قلبی بیشتر در سال اول، مخصوصاً 3 ماه اول، دردهای قلبی مکرر، سکته قلبی دوباره حدود 6 الی 7%، یعنی در هر 100 مریض سکته قلبی در 6 یا 7 مریض چانس سکته قلبی دوباره وجود دارد و سکته مغزی یا استروک حدود 1.5 الی 2% در 3 سال بعدی احتمال وقوع دارد. چه چیزهای سرنوشت بعد از سکته قلبی را بهتر یا بدتر می کند؟ عوامل بدتر کننده: سن بالا، ادامه دادن به سیگرت کشی، عدم کفایه قلبی، ضربان قلب نامنظم، امراض سایر شریان‌ها. عوامل بهبود دهنده: استفاده منظم از دواهای مثل استاتین، ادویه ضد فشار و آسپرین، ورزش منظم و مناسب، کنترل شکر و فشار خون، رژیم غذایی سالم و ترک کردن سیگرت از جمله عوامل است که سرنوشت بعد از حمله قلبی را بهبود می‌بخشند. شرایط محیطی هم بالای مریضان که سکته قلبی را سپری کردند تاثیر دارد. هوای خیلی گرم یا خیلی سرد و آلودگی هوا می‌تواند خطر مرگ و سکته دوباره قلبی را بالا ببرد. وضعیت اقتصادی و اجتماعی هم تاثیر دارد. مثلا کسانی که امکانات کمتر دارند معمولا نتیجه بدتر میگیرند و کسانی که امکانات بهتری دارند نتایج معمولا بهتر است. دوستای عزیز، سکته قلبی پایان زندگی نیست. امروز با درمانهای نوین و مراقبت درست، بسیاری از مریضان می توانند سالها بعد از سکته قلبی با کیفیت خوب زندگی کنند. کلید اصلی درمان به موقع، استفاده منظم از دواها، تغییر شیوه زندگی و پیگیری منظم با دکتر است. یادتان باشد وقایع همیشه بهتر از درمان است. حتی بعد از سکته قلبی می توان جلو سکته های بعدی قلبی را گرفت.